خب با سلام و خسته نباشید خدمت همکاران عزیز. قصد داریم در این ویدیو آموزشی عدم احتراق یا عدم فاز جرقه زنی ایسیوهای ایزیو و ایزدیو رو به خدمت همکاران عزیز آموزش بدیم. خب من این آموزش رو هم در نرم افزار تیونر پلاس خدمت همکاران آموزش میدم، هم در نرم افزار وینولز. میام ابتدا یک فایل ایزیو 2.5 انتخاب میکنم. این کد هایی که در ایزیو 2.5 هست در تمام ایسیو کدهاشون همین مربوطه. خب گزینه ثبت رو میزنم. ثبت میکنیم تا نرم افزار درایور اصلی این دامپ رو برای ما باز بکنه. بازم تشکر میکنم خدمت همکاران عزیز. دوست دارم با کامنت های خوبتون و اشتراک گذاری این پست به همکاران دیگه کمک کنید برای پیشرفت آموزشی برای همکاران عزیز. خب در ابتدا نرم افزار رو در حالت 16 بیت خواهی میکنم. خب نرم افزار رو در حالت 16 بیت دسیمال و گزینه هایلو رو انتخاب میکنید. شانزده بیت دسیمال و اینجا میایم گزینه هایلو. خب گزینه سرچ رو میزنیم تا عدد مورد نظرمون رو پیدا کنیم. در ابتدا میایم نرم افزار رو میذاریم در حالت دسیمال، چون عددی که میخوایم پیدا کنیم عدد یا همون دسیماله. عدد 4500 فاصله 4500 فاصله 700 رو سرچ میکنم. در یک بلوک به من نرم افزار آدرس رو میده. بعد از پیدا کردن در حالت تکس گزینه کلوز رو میزنیم تا این صفحه بسته بشه. خب همونطور که میبینید الان برای من هگزا رو باز کرد. خب ببینید دو کد 4500 4500 و 700 اینو میخوایم یاد بگیریم. ابتدا بابت چیه؟ 4500 اول مربوط به حالت اتومات، 4500 دوم مربوط به حالت امتی یا دنده دستیه و عدد 700 شروع عدم احتراقه. خب یعنی ایسیو میاد از RPM 700 تا 4500 عدم احتراق یا فاز جرقه زنی رو برای ما سنجش میکنه. ما با این کاری که میخوایم انجام بدیم عملا داریم میام این فرمان رو تغییر میدیم. یعنی فقط تغییر دادن عدد رو ما یاد نگیریم، اینو یاد بگیریم که دلیلش چیه. دلیلش اینه که ما باید فرمان شروع و فرمان پایان رو تغییر بدیم. شما میتونید عدد 700 رو بیایم به ایسیو بگین که من ابتدا میام هر سه عدد رو میذارم مثلا 6000
عدد سوم که 700 بود الان میشه 6000 دیگه. حالا میام عدد سوم که 700 بود الان گذاشتم 6000 رو میذارم 5500 به ECU فرمان میدم که شما از RPM یا از دور موتور 5500 تا 6000 میسفایر منو سنجش کن. خب از این به بعد که اصلا میسفایری تحت نظر نیست، چون نهایتا تا دور موتور 4500 بود. ما این فرمان رو فقط عوض میکنیم و با این کار مشکل خطای عدم احتراق یا میسفایر به طور کامل حذف میشه. دوستان دقت کنید، با حذف کردن کدهای خطای 300 تا 304 که مربوط به 4 سیلندر خودرو میشن، شما اولا کد خطا رو حذف میکنید ولی مشکلتون رو حل نمیکنید. تنها راه حل این مشکل همین سیستمه. خب من حالا در ادامه میام یک فایل ایزیو از خانواده دنا باز میکنم که کد اینم با هم دیگه آموزش ببینیم. عزیزانی که نرم افزار تیونر پلاس رو دارن نزدیک به 480 همکار عزیز این نرم افزار رو دارن. خوشحالیم که یک نرم افزار بسیار حرفه‌ای رو در اختیار شما عزیزان قرار دادیم. نرم افزاری که تمام احتیاجات شما رو از نرم افزار وینولز کامل رفع میکنه، چون تمام جداولی رو که قراره با نرم افزار وینولز کار کنید رو با این نرم افزار دارید. نه تنها دارید بلکه میتونید مانند وینوز حتی جدول هم خودتون بسازید. یه نرم افزار دو کاربره بسیار حرفه‌ای. خب ثبت میکنم، درایور باز میشه، دوباره میذارم روی حالت 16 بیت دسیمال. و در قسمت بعدی گزینه هایلو رو انتخاب میکنیم. بعد از این داستان و این تنظیمات ما گزینه سرچ رو انتخاب کرده و کد، ببینید ایزدیو رو قشنگ دقت کنید، در خودروهای دنا باید این کد رو سرچ کنید 4500 دسیمال رو انتخاب کن 4500 و در آخر 750. ما در ایزیو 2.5 بود 700، اینجا میشه 750. خب گزینه سرچ رو میزنم، ثبت میکنم در تولبار تکست برام عدد سرچ بشه پیدا بشه. بعد گزینه کلوز میزنم تا این پنجره بسته بشه. خب همونطور که میبینید این هگز رو برای من آورد، پیدا کرد برام کد مربوطه رو. پس کد اول 4500 اول مربوط به حالت اتومات، یعنی خودرو اگر اتومات رو میبینه. 4500 دوم در حالت امتی یا دنده معمولیه و 750 که شروع عدد RPM. خب میایم عدد 750 رو ابتدا انتخاب میکنیم. 750 رو تبدیل به 5500. ببینید بالاتر از 4500 انتخاب کنید، اصلا میتونید بذارید 4800. یعنی بعد از 4500 شما جا داره عدد اولتون که 750 است و شروعش رو تغییر بدید. خب من میذارم روی 5500 و دو عدد بعدی که 4500 رو میذارم 6000. بعد از این اینیسیو به این فرمان که باید از RPM 5500 تا 6000
میسفار یا فاز جرقه زنی رو کنترل کنه که در این دور موتور ما اصلا فاز جرقه زنی عملا نداریم. اصولا اگر با این خطا مواجه شده باشید، خودرو در حالت صبح سر صبح بد کار میکنه. توی خودروهای مثلا امی 744 با یه بار خاموش روشن کردن این مشکل رفع میشه بعضی موقع. خب در ادامه نرم افزار وینولز رو میخوایم آموزش بدیم و همین دو ECU رو برای عزیزانی که با نرم افزار وینولز کار میکنن آموزش بدیم. عملا هر دو حالت یا هر دو نرم افزار یک کار رو انجام میدن. خب فایل اول رو باز میکنم. نرم افزار رو روی حالت 16 بیت 255 و هایلو کنترل F رو میزنیم روی حالت دسیمال، کد 4500 4500 و 750 رو انتخاب میکنم. کلید کار رو میزنم. عدد 750 که شروع RPM منه و 4500 هم که مربوط به پایان. خب 4500 رو میکنم 6000 و 750 هم میذارم روی 5500. خب میرم در ادامه. میتونید فایلتون سیو کنید. در ادامه این سری ECU 2.5 رو برای عزیزان باز میکنیم. و همون کد رو سرچ میکنیم. در ECU 2.5 کد مربوطه ما چند بود؟ 4500 4500 700. خب گزینه ایگنوره رو میزنم، انتخاب میکنم، ثبت میکنم فایل کامل برای من لود بشه. نرم افزار رو روی 16 بیت 255 یا همون دسیمال و هایلو تنظیم میکنم. کنترل F رو میزنم روی حالت دسیمال، کد 4500 فاصله 4500 اسپیس 700 سرچش میکنم. تو یک آدرس هم بیشتر به من این آدرس رو نمیده. یعنی دقیقا اگر همین کد رو سرچ کنید مستقیما میرید روی آدرس مورد نظر. انتخاب کلید کا، دو عدد آخر 6000 و عدد 700 رو 5500. دوستان دقت کنید. امیدوارم که این آموزش هم برای همکاران عزیز مثمر ثمر باشه. با اشتراک گذاشتن پیجمون در خدمت عزیزان هستیم.